سلام عرض میکنم به همراهان خوب کانال ایران تودی. وقتتون بخیر. خوشحالم که در این برنامه هم در خدمتتونم. پیش از هر چیز ممنون از همراهی همیشگیتون و سپاس از اینکه با لایک و کامنتاتون ما رو حمایت میکنید. در این برنامه میخوایم به فانتزی های جنسی و تاثیرات آن بر زندگی زناشویی اشاره کنیم. پس تا پایان برنامه ایران تودی رو همراهی کنید. فانتزی جنسی چیست و چه تأثیری بر زندگی زناشویی دارد؟ به خیال پردازی آگاهانه و داشتن الگوی فکری در مورد رفتارهای جنسی به منظور تحریک یا لذت بیشتر از رابطه فانتزی جنسی گفته می شود. حدود 90% مردم دارای فانتزی جنسی هستند و کاملا طبیعی و رایج است. فانتزی جنسی امری کاملا طبیعی و رایج است و می توان گفت که حدود 90% مردم دارای فانتزی جنسی هستند. ولی به دلیل محدودیت‌های مذهبی و برخی از باورهای فرهنگی و همچنین نداشتن آموزش و اطلاعات کافی در مورد رابطه جنسی باعث می‌شود که برخی از زنان و مردان تصور کنند که هرگز نباید چنین تخیلات و فانتزی‌های جنسی داشته باشند. از جمله نگرانی‌هایی که افراد در مورد فانتزی‌های جنسی دارند این است که تصور می‌کنند داشتن فانتزی جنسی نرمال نیست و نشانه انحراف جنسی است. این گونه افراد به دلیل ناآگاهی برای داشتن فانتزی جنسی خود را گناهکار می‌دانند و می‌ترسند که فانتزی‌هایشان عملی شود و یا به زبان آورده شود و آبرویشان برود. تخیلات و فانتزی‌های جنسی گاهی به حدی رایج است که می‌توان گفت 4 نفر در حال برقراری رابطه جنسی هستند. زن و شوهری که با هم در حال رابطه جنسی هستند و 2 نفری که در خیال هر کدام از آنها در حال برقراری رابطه جنسی هستند. برخی از فانتزی‌های جنسی سالم و متداول هستند که می‌تواند باعث افزایش کیفیت رابطه جنسی شود. ولی برخی از فانتزی‌های جنسی نیز وجود دارد که غیرعادی و نامتعارف هستند و سبب آسیب رساندن به فرد می‌شود. حال ببینیم فانتزی جنسی چیست؟ فانتزی جنسی به اعمال و رفتاری گفته می‌شود که در مورد رابطه جنسی در ذهن فرد شکل می‌گیرد. فانتزی جنسی به معنی خیال پردازی آگاهانه و داشتن الگوی فکری در مورد رفتارهای جنسی به منظور تحریک یا لذت بیشتر از رابطه جنسی می باشد. این اعمال و رفتار بیشتر جنبه روانی دارد. در علم سکسولوژی به فانتزی‌های جنسی فیتیش می‌گویند که در هر فرد به یک شکلی دیده می‌شود. معنی ساده‌تر فانتزی جنسی می‌شود نوعی تصویرسازی ذهنی که برای افراد دارای جذابیت جنسی است. دلایل خیال پردازی و فانتزی جنسی چیست؟ مهمترین دلیل فانتزی جنسی تحریک و لذت بیشتر از رابطه جنسی است. البته دلایل مختلفی برای فانتزی جنسی در روابط زناشویی وجود دارد که به متداول‌ترین آنها اشاره می‌کنیم. 1. کسب لذت و تحریک جنسی. 2. کنجکاوی در مورد تجربه‌ها و احساسات متفاوت جنسی. 3. برطرف کردن نیازهای جنسی برآورده نشده. 4. فرار از واقعیت به صورت موقتی. 5. ابراز یا ارضای نیاز جنسی که از نظر اجتماعی تابو محسوب می شود. 6. برنامه‌ریزی برای برقراری روابط جنسی در آینده. 7. کسب آرامش و یا کاهش اضطراب. 8. رفع خستگی و بی‌حوصلگی. 9. برآورده کردن نیازهای عاطفی. 10. جلوگیری از عدم تمرکز در زمان برقراری رابطه جنسی به منظور جبران کاستی‌های همسر، مانند عدم جذابیت همسر. اما مزایای فانتزی جنسی سالم چیست؟ فانتزی جنسی می‌تواند باعث افزایش میل جنسی قبل از برقراری رابطه جنسی شود و همچنین کمک می‌کند که فرد در طول رابطه جنسی بیشتر تحریک شود و لذت بیشتری ببرد. همچنین فانتزی جنسی برای افرادی که به بیمیلی جنسی یا بیزاری جنسی مبتلا شده‌اند و یا خیلی دیر تحریک می‌شوند و در رسیدن به ارگاسم مشکل دارند، کمک می‌کند که رابطه جنسی لذت بخشتری را تجربه کنند. فانتزی جنسی در برخی از افراد که همسرانشان چندان ماجراجو نیستند، کمک می‌کند که تجربه‌های متفاوت در رابطه جنسی داشته باشند. روانشناسان هم به کمک فانتزی جنسی می‌توانند مشکلات روابط زناشویی را بهبود ببخشند و حتی در مشاوره قبل از ازدواج با بررسی فانتزی‌های جنسی دختر و پسر می‌توانند تشخیص دهند که آیا این 2 نفر زندگی و رابطه جنسی موفقی را خواهند داشت یا نه.
حال سوال اینجاست که تا چه زمانی فانتزی جنسی در روابط زناشویی مفید است؟ بسیاری از دانشمندان و سکسولوژیست ها معتقدند که فانتزی جنسی تا زمانی که برای زوجین مفید باشد و به سلامت آنها آسیب نزند و همچنین در بعضی از قسمت‌های رابطه باشد امری رایج است که البته باید با رضایت طرفین انجام شود. ولی زمانی که این فانتزی جنسی در تمام طول مدت رابطه ادامه داشته باشد، مثلا در تمام طول مدت رابطه جنسی فرد دیگری را در ذهن خود تجسم کند، این رابطه نیاز به کمک دارد. از طرفی دیگر وجود فانتزی‌های جنسی غیر معمول و آسیبزا نشان دهنده اختلالات روانی در فرد است. بد نیست در ادامه با پارافیلیا هم آشنا شویم. فانتزی جنسی ناسالم، غیر معمول و نامتعارف در علم روانپزشکی به عنوان اختلال پارافیلیا شناخته می شود که وابسته به اختلالات روانی است. فیتیش یا فانتزی جنسی زمانی پارافیلیا گفته می شود که سلامت زوجین در آن به خطر بیفتد. بنابراین سلامت و تکرار بیش از حد فانتزی جنسی دو عامل تعیین کننده برای این موضوع است که آیا فرد از مشکلات روانی رنج میبرد و یا صرفاً نوعی تنوع در روابط جنسی است. فانتزی‌های جنسی در تمام افراد مختلف میباشند، اما به طور کلی میتوان همه آنها را به دو دسته متعارف و غیر متعارف تقسیم بندی کرد. کدام فانتزی‌های جنسی متعارف هستند؟ رابطه جنسی گروهی، داشتن رابطه جنسی دهانی، داشتن رابطه جنسی با یک فرد خاص، تصور موقعیت یا محل خاص در زمان رابطه جنسی، تخیل درباره حرکات و حرف‌های جنسی همسر. فانتزی‌های غیر معمول و غیر عادی کدام هستند؟ رابطه جنسی سلطه‌گری و برده‌گری که تمایل دارند شریک جنسی خود را تحت سلطه بگیرند و مورد تحقیر و آزار جسمی و روانی قرار دهند. مدفوع کردن روی همسر، ادرار کردن روی همسر یا ادرار کردن همسر روی فرد، مبدل پوشی، مورد تجاوز واقع شدن، داشتن رابطه با یک فاحشه، داشتن رابطه با همجنس. این امر می‌تواند نشان دهنده اختلالات روانی و مشکلات روحی فرد باشد. پزشکان توصیه می‌کنند برای تغییر در فانتزی‌های جنسی نامتعارف باید به یک پزشک متخصص مراجعه کنید. همچنین افرادی که پارتنر جنسی کسانی هستند که فانتزی‌های ذهنی نامتعارف دارند هرگز نباید در صورت عدم تمایل تن به خواسته‌های آن فرد بدهند. زوجین باید شناخت کافی از یک رابطه جنسی سالم و متعارف داشته باشند. همچنین این افراد باید بدانند چگونه می‌توانند کیفیت رابطه خود را بالا ببرند. زوجین باید با برقراری رابطه جنسی آشنایی داشته باشند و بدانند چگونه کیفیت این رابطه اسرارآمیز و منحصر به فرد را بالا ببرند. این امر موضوع بسیار مهمی در برقراری رابطه جنسی است. متاسفانه عدم آگاهی از این مسئله در کشورهای در حال توسعه بسیار بالاتر از کشورهای توسعه یافته است. فرهنگ عامل بسیار مهمی در این زمینه است. در کشورهای در حال توسعه معمولاً افراد تا زمان ازدواج رابطه جنسی برقرار نمی‌کنند. اگر این افراد نتوانند به موقع ازدواج کنند و سن آنها بالاتر برود، مشکلات زیادی برای آنها به وجود می‌آید.